تا حالا شده رزین کاریت خراب بشه ولی ندونی چرا؟ چه روی چوب کار میکنی چه توی قالب سیلیکونی، همه چیز از یه جای ساده شروع میشه. آماده سازی سطح. سلام دوستای خوبم. اگه تا حالا تجربه رزین کاری داشتی احتمالاً میدونی که یکی از حساس ترین بخشای این هنر آماده سازی سطح کاره. این مرحله نه تنها روی کیفیت نهایی تأثیر مستقیم میذاره بلکه میتونه تفاوت یه اثر هنری حرفه‌ای و یه کار خراب و رقم بزنه. قرار با هم یاد بگیریم چطور سطوح مختلفو برای اجرای رزین آماده کنیم. از قالب و چوب گرفته تا آینه و قاب موبایل. پس تا آخر ویدیو همراه من باش تا اپی رو بهت معرفی کنم که گوشیتو تبدیل به یه تراس کنی و یه سطح مناسب برای پروژه هات داشته باشی. آماده ای؟ بریم سراغش. برای اینکه رزین توی قالب سیلیکونی بهترین نتیجه رو بده و وقتی کار رو از قالب در میاری یه سطح شفاف و بدون نقص داشته باشی، اول از همه باید قالب سیلیکونی رو با دقت تمیز کنی. فکر کن قالبت مثل بوم نقاشیته. هر ذره گرد و غبار یا چربی مثل یک لکه توی کار نهایی ظاهر میشه. با یه چسب نواری میتونی ذرات رو به راحتی جدا کنی. سعی کن تا جایی ممکن قالب رو نشوری یا بهش الکل نزنی، چون چربی سیلیکون رو از بین میبری و عمر قالبت کم میشه. میتونی قالب رو زیر نور بگیری و بررسی کنی که خراش یا ترک نداشته باشه، چون هر مشکلی توی قالب توی رزین هم ظاهر میشه. اگه میخوای جدا کردن کار نهایی راحت تر باشه و سطح کارت برق بزنه، یه لایه خیلی نازک از اسپری سیلیکون روی قالبت بزن. اما حواست باشه زیاد از حد استفاده نکنی، چون خودش میتونه جزئیات رو خراب کنه. و در نهایت قرار دادن روی یه سطح تراس تا دو طرف کار متقارن باشه. مراحل آماده سازی چوب برای اجرای رزین چیه؟ چوب هم مثل یک بوم خام برای اثر هنریته. اول وقت بستن منافذه، پایان دادن به اشتهای سیری ناپذیر چوب. چوب مثل یه اسفنج طبیعی میتونه رزین رو توی خودش بکشه. برای جلوگیری از این مشکل باید یه لایه نازک از رزین رقیق یا پرایمر چوب روی سطح بزنید. مثلا سیلر یا چسب چوب. و راحت ترین و بهترین روش برای چوب های MDF استفاده از رنگ اکریلیکه. این کار منافذ رو میبنده و تضمین میکنه که رزین نهایی به صورت یک نواخت و بی‌عیب روی چوب بشینه. رنگ اکریلیک رو با قلمو یا قلتک نرم روی سطح بزن. بهتر این کار رو توی چند لایه نازک انجام بدی تا پوشش کاملا یک نواخت باشه. اجازه بده هر لایه کاملا خشک بشه و بعد لایه بعدی رو اضافه کن. بعد از خشک شدن هر لایه با یه سنباده خیلی نرم سطح رو کمی صاف کن تا رنگی یک دست و بدون رد قلمو یا قلتک داشته باشید. بعد از سنباده گرد و غبار رو پاک کن. از خوبی‌های دیگه رنگ اکریلیک حلال در آب بودنشه که هم میتونی رنگ رو با آب رقیق کنی، همین که قلموت رو راحت بعد کار با آب تمیز کنی. و رنگ اکریلیک خیلی سریع بین 5 تا 10 دقیقه خشک میشه و میتونی رزین کاری تو شروع کنی. حتما لبه ها رو با چسب نواری بپوشون تا رزین از کناره ها نریزه. این مرحله مثل کشیدن خط مرزی برای شاهکاره. چوب رو روی سطح کاملا صاف و تراز قرار بده. حتی یه شیب کوچیک میتونه باعث بشه رزین به یه سمت جاری بشه و طرح نهایی رو خراب کنه. برای جلوگیری از چسبیدن رزین به میزت میتونید سطح کار رو روی پایه‌های کوچیک یا حتی چند تا لیوان قرار بدید. آماده سازی سطوحی مثل آینه یا قاب موبایل یا هر چیز دیگه‌ای که تصمیم گرفتی روش رزین بریزی مراحل مشابهی داره. یه سطح بدون گرد و غبار و چربی نیاز داریم. پس سطح رو میتونی با الکل پاک کنی. اگه احتمال نفوذ به بافتش وجود داره، شبیه چوب پرایمرش میکنی. با چسب نواری براش مرزبندی تعیین میکنی تا رزین به جاهایی که نباید نریزه. و روی یه سطح تراز قرارش میدی، ترجیحاً با یه فاصله. این مراحل سادن اما به شدت توی خروجی تاثیرگذارن. هر گونه آلودگی رزینتو کدر میکنه و احتمال اینکه بعد خشک شدن از سطح جدا بشه رو افزایش میده. بدون مرزبندی کار کردن با یه مایع یعنی آشوب و بعد جاهای رزینی هن که قرار نبود باشن. و بدون رعایت تراز و فاصله میشه اثر هنری که به میز کار چسبیده یا نامتقارنه. و اگه تراز نداری میتونی این کارو حتی با گوشیت انجام بدی با استفاده از نرم افزار بابل لول. میتونی گوشیتو تبدیل به یه تراز کنی. گوشیت رو روی سطح قرار میدی و مثل ترازهای فیزیکی
سطح کارتو تنظیم میکنی تا حباب‌ها درست در مرکز قرار بگیرن. حتی توی این نرم افزار تفاوت فاصله از مرکز روی محور X که محور افقیه و روی محور Y که محور عمودی بهت نشون میده که تراز کردن رو راحت تر میکنه و یه چیز حدود زیر نیم قابل قبوله و هرچه به صفر نزدیکتر ایدئال تر. فقط حواست باشه که گوشی رو جوری قرار بدی که قسمت دوربین از سطح بیرون باشه که نتیجه اشتباه نشه و حتما از چند طرف کارو تست کن تا یه سطح بی‌نقص برای اجرای رزین داشته باشی. نکات ایمنی و شرایطی که محیط کارت باید داشته باشه رو هم که قبلا بهت گفتم. خب حالا نوبت به یکی از مهمترین مراحل میرسه. ترکیب رزین و هاردنر. این مرحله شاه کلید موفقیت توی خلق آثار شفاف و درخشانه. اما چطور باید این ترکیب رو انجام بدی تا نتیجه بی‌نقص باشه؟ توی ویدیوی بعدی تمام جزئیات این مرحله رو با هم یاد میگیریم. پس ویدیو بعدو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.